خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم در خدمتتون هستم. امشب هم با تینای عزیز دوستانی. خانم تینا چه خوش رنگ، چه آبیه. بله دیگه، مورد علاقه من، همش مورد علاقه خودم. بله، آبی تاجی. آفرین دخترم. تینا خانم، میخوایم در رابطه با یک پدیده ای صحبت کنیم. شما در جریان هستی. من به رفقامون بگم که میخوان در برنامه شرکت کنن و روی خط بیان. با یه دوگانگی در جمهوری اسلامی روبرو هستیم. در سیاست گذاریاش بعضی از کسب و کارهای خرد، بیزینس های کوچک، کسبه‌ای که به سختی مغازه‌ای حالا برای خودشون جور کردن، جنسی تو اون مغازه ریختن و دارن سعی میکنن نونی در بیارن ازش رو، به دلیل بدحجابی و اون چیزی که استاندارد نمیدونن و خلاف شرع و میبندن، پلمپ میکنن. از طرف دیگه تو رستوران‌های بالای شهر دیجی میارن و مشروبات الکلی سر میز سرو میکنن و بزن و برقص و حجاب هم که کلا معنا نداره و اونا بازن به کارشون ادامه میدن. این دوگانگی در سیاست از کجا میاد؟ اگر بحث اسلام و شریعت و حکم خدا و قرآنه که برای همه کس در هر طبقه اجتماعی که هستن و هر نقطه از جغرافیای شهر که زندگی میکنن باید یکی باشه، ولی اگر نیست دلیل چیست؟ امشب میخوایم در این باره صحبت بکنیم و خیلی خوشحال میشیم شما رفقا از تجربیات شخصیتون برای ما بگید، رو خط برنامه بیاید در این باره با هم دیگه گفتگو بکنیم و ببینیم به کجا میرسیم. اسلام برای مردم، لذت برای خواص. این است سیاست این روزهای جمهوری اسلامی. در این باره میخوایم با هم صحبت کنیم. اما پیش از اینکه بحث امروز رو آغاز کنیم و من شما رو تماس رو خدمتتون اعلام بکنم و روی خط بیایید و با هم گفتگو بکنیم، دوست دارم اشاره‌ای بکنم به بحثی که 2 شب پیش پیگیری شد در رابطه با تاکسی‌های اینترنتی و مشخصاً نام یک شرکت تاکسیرانی اینترنتی به نام اسنپ. زیاد شنیده شد از زبان دوستانمون، کاربرانی که روی خط برنامه اومدن، بیننده‌ای که از تجربه شخصیشون گفتن، از عدم امنیت گفتن. راننده‌های این تاکسیرانی گفتن ما احساس امنیت نداریم، به ویژه خانم‌ها. برخی از مسافرین این رو گفتن. ما دیدیم که یک ویدئو تبلیغاتی کمپانی اسنپ داده بیرون و داره امنیتش رو به رخ کاربران میکشه که ما امنیت هم داریم. بریم گوشه هایی، بخش هایی از این ویدیو رو ببینیم، برگردیم درباره‌اش صحبت کنیم و برنامه امروز رو با سوژه نو آغاز کنیم. موقع سفر با اسنپ تصویر یه سپر آبی به اسم سرویس امنیت سفر روی نقشه نشون داده میشه که از لحظه قبول درخواست سفر تا 2 ساعت بعد از تموم شدن سفر میتونید از این سرویس استفاده کنید. امنیت سفر 4 تا گزینه داره. 1. دانستنی‌های مهم امنیتی. از اینجا میتونیم ببینید اسنپ برای امنیت سفر چه کارهایی میکنه و برای تایید صلاحیت کاربرای راننده چه روندی طی میشه. 2. ارسال موقعیت مکانی زنده. این موقعی استفاده میشه که میخوان یکی از نزدیکانتون موقعیت مکانی دقیق شما رو تا آخر سفر ببینه. توی این حالت علاوه بر موقعیت مکانی لحظه‌ای، کد سفر، اسم و عکس کاربر راننده و شماره پلاک ماشین هم ارسال میشه. 3. تماس با تیم امنیت سفر. برای شرایطی که احساس ناامنی میکنین، اگر به هر دلیلی نمیتونین مشکلتون رو بگین، باید گزینه نمیتوانم صحبت کنم رو بزنین تا کارشناس امنیت سفر اسنپ سریع بهتون زنگ بزنه. بهتره که اگه از این گزینه استفاده میکنین یه توضیح کوتاه هم بنویسین تا کارشناس تیم امنیت سفر راحت‌تر بتونه وضعیت رو بررسی کنه. گویا این کمپانی تاکسیرانی یک صفحه اینستاگرام هم داره که همونطور که دیدید اسنپ درایور یا هم چیزایی بود در ویدیویی که پخش شد. میتونید اونجا برید حالا ببینید به روز رسانیشون چیه، آگاهی رسانی دیگه شون چیه، پیشنهادها و گوشزدهای امنیتی که میدن چیست، اونجا میتونید دریابید. و اصولا این سیستم هایی که راجعش صحبت میکنن کار میکنه، اصلا کارایی داره. در این باره هم میتونیم با هم دیگه گفتگو کنیم. و اما سوژه امروز، اسلام برای مردم، لذت برای خواص. در این باره میخوایم گفتگو کنیم. میدونم تو برنامه آغاز نشده تینا شروع کردی نوشتن. من همیشه این کار میکنم. من باید برات یه دونه از این دستگاه بخرم که صدا رو به تکست تبدیل میکنه. بذاریم اینجا بچه‌ها که میگن اون برات بنویسن. راحت میشه. عالی میشه. آره مگه میشه اینجا نشست، حالا علاوه بر همیهنانمون در ایران که دارن ما رو تماشا میکنن، به هر حال اینجا ما عزیزانمون در کامیونیتی من و تو هم که مثل همیشه دارن ما رو دنبال میکنن، نمیشه بهشون درود ویژه نفرستاد. برای همین من همیشه باید نام تعدادی از این عزیزان رو بخونم. ببخشید اگر اسم
کسی جا میمونه. اما یه دانیال آریامهر بله. نوشته درود به ترکیب تاجی برنده امید و تینا. خیلی ممنون. کیانم همینو گفته. امیر دشتی عزیز سپاس از شما. مانی خانم رویا ایرانی خیلی محبت دارین نسبت به ما، ازتون سپاسگزارم. علی سینما رکس منوتو تیوی، اکانت احمد کسروی خیلی اسمشون رو دوست دارم، مهرشاد، لیلا نجف نژاد، روشن جان من میدونم که باز هم هدیه عضویت رو زودتر در زمانی که برنامه خبر پخش میشد به عزیزان اهدا کردی. آریایی درود به همه شما عزیزان و همچنین فرن از حمایتتون سپاسگزارم. خواهش میکنم، من وظیفه‌مو انجام دادم، ممبر شدن برای سینما رکس. امیدوارم که دوستان دیگه هم حمایت کنن. بله، بچه‌های سینما رکس رو دریابید. محمد تنگستانی عزیز رو دریابید که بسیار دارن زحمت میکشن برای آگاهی رسانی. یکی از رفقامون تینا اینجا پیمان قنبری گفته تینا جان مگه امروز قرار نبود راجع به شکرخوری بچه کوسه دختر رفسنجانی صحبت کنید؟ بله تینا جان این صحبت رو کردن، قرار بود در این باره هم صحبت بکنیم، اما دیدیم این مسئله هم مسئله بروزتری و مهمتری. همینم که مخاطب اون حرفایی که اونا زدن کیان؟ ما راستش با هم دیگه مشورت کردیم. یه ویدیویی رو خبرگزاری فارس منتشر کرده تحت عنوان دوربین مخفی که خیلی مورد توجه قرار گرفت و گفتیم که موضوعیه که حتما باید راجع بهش صحبت کنیم. دوم اینکه روی آگاهی شما عزیزان خب خیلی حساب باز کردیم و میدونیم که شما به این موضوعی که می‌خواستیم صحبت کنیم، یعنی صحبت‌هایی که فائزه رفسنجانی دختر اکبر رفسنجانی اینجا چه خبره، خیلی ازتون ممنونم. من همینجور که دارم حرف می‌زنم می‌بینم بلو تو بگو من اینجا حواسم هست. تا من دارم حرف می‌زنم حواست باشه به دوستان من اینجا. بلو شادباش گفته عروسی شاه دخت نیمان پهلوی رو بله. از طرف من و تو فنزی‌ها و هدیه هم اعطا کردم. امید شوق جنانی هم همینطور، سپاس از هدیه شما. خلاصه ما حساب باز کردیم روی آگاهی عزیزان، اما خب خوشحالیم که خانم رفسنجانی این بار دیگه خیلی واضح‌تر مواضع خودشون رو بیان کردن. میدونم که شما هم آگاهی کامل دارید، به شخصیت‌هایی که مورد پذیرش و تاییدشون هست رو نام بردن، اشاره به این کردن که شاهزاده رضا پهلوی رو مناسب ندونستند. دلیلشون این بود که ایشون طرفدارانشون رو نمیتونن کنترل کنن. خب مسلماً ایشون این نگاه رو دارن. اصولاً ایشون پدرشون آخوند نگاهشون به مردم دقیقاً اینه هستش که مردم رو باید کنترل کرد، در صورتی که نگاه پادشاهی ایرانی یا کسی که در جایگاه شاه در ایران قرار داره نگاه دیگری. خانم رفسنجانی مسئله کنترل نیست. شاه نماینده ملت ایرانه، از ملت، برای ملت، نه بر ملت. خواستم بگم که البته خیلی خوبه شما صحبت میکنید و مواضعتون بیشتر و بیشتر شاید برای عده‌ای که نمیدونن مشخص‌تر باشه. کسانی که از شما حمایت میکنن هم که مشخصه دارن مینویسن و خب اعلامم کردید که اگر بحث قدرت مافیا هست، ما در کنار قاتل یعنی فرزند قاتل پدرتون هم کنار هم دیگه هستید و ادامه خواهید داد. به هر حال اینم خیلی جالب بود چون خانواده رفسنجانی دوره‌ای خیلی از این صحبت میکردن که پدرمون رو کشتن، اما مسئله اینه که بحث قدرت میشه که این حرفا نیستش. ما کنار آقا مجتبی هم وای میستیم. اینم بگم بحثمو تموم کنم راجع به این بحث مجتبی که یه سری اصلا ایشون که اصلا این معلوم نبود کجا هستش و کارش رو اون پشت مشنا میکرده، ولی یه رسانه ها به هر حال خارج از ایران هم تبدیل شدن انقدر نامش رو تکرار کردن که به هر حال اینو بخوان اینجوری در ناخودآگاه مردم اسمش رو جا بندازن. ولی خواستم بگم بین سرمانسازی خیلی خنده داره. این جماعت اصلاح طلب اگه ازشون بپرسین که خب حالا اون نظام قبلی، نظام پادشاهی ایران مشکلتون چی بود، اینا بر شما شروع میکنن و یه جستی میگن، بادی به قبقب میدن و میگن که بله سیستم سلطنتی ارتجاعی بود، تاریخش گذشته بود، شاه مستبد بود، شاه دیکتاتور بود، 28 مرداد اون اتفاق. خلاص همین توسعه سیاسی نمیدونن و اینا. ازشون بپرسین که خب برنامه‌ت بر آینده چیه؟ پاسخ اصلاح طلب یه بن سلمانی بیاد از درون یه کودتای درونی بکنه و دیگه من فکر می‌کنم
اینجا همه چیز خیلی مشخصه. نوع نگاه این افراد رو میخوام امروز فقط بیشتر از بچه‌های کامیونیتی هم واکنششون دادن. یکی از دوستامون گفته دختر رفسنجانی دنبال قدرت و پول است. اون یکی دیگه بچه‌ها گفته که اینا رو الکی گندهشون نکنید، اینا هیچ کارن. یکی دیگه گفته اصلا فائزه کی هستش که حرف بزنه. من با شما خیلی موافقم. بله. فائزه رفسنجانی نه جایگاه اجتماعی داره، نه جایگاه اجتماعی منفوری داره، جایگاه حرفه‌ای و سیاسی دندونگیر و چشمگیری هم که نداره. بعد با همین حرفی هم که میزنن تینا که ایشون که نمیتونن، بله. ما و فلانی میتونیم، این یعنی باز دوباره مردم رو نادیده گرفتن، دهنکجی کردن به مردم. بله. خواست ملی رو زیر پا گذاشتن و نیومده کمر به این بسن که مردم و خواستشون رو بذارن که اون چیزی که خودشون میخوان. بله، کنترل کنید دیگه. آره، و صحبت کردن درباره‌شون واقعا مشتاقاتش کن. واقعا مشتاقاتش کن. بریم سراغ سوژه خودمون که میخوایم صحبت بکنیم. یه شماره تماس بچه‌ها در نظر گرفتن که اون رو بهتون میگم. بریم یه تیکه ویدیو ببینیم، برگردیم نکات تینا رو بشنویم و تماس‌های پرمهر ما رو پاسخگو باشیم. من البته ویدیو رو یه توضیح بدم. بله. من شماره‌مو بگم. بله. بخواید ببخشید. نه شما توضیح تو بعد من بگید. ببین این ویدیویی که میبینیم خیلی به نظر من جالب اومد. این خبرگزاری فارس که از خبرگزاری وابسته به سپاه پاسداران و حکومتی هستش، اون افراد ارزشی که در این رسانه کار میکنن یه دوربین مخفی گذاشتن که برن به یه تعدادی از رستوران ها و آب میوه فروشی ها که اساسا هم اینها در شمال تهران هستن و اساسا هم اینجا در مناطقی هستن که طبقه راندخار و نسل راندخاران جدید زائیده جمهوری اسلامی اونجا خیلی رفت آمد میکنن و اینا رفتن اونجا، متوجه شدن، خیلی هم ناراحتن، متوجه شدن که یه سری از یعنی رستوران ها اونجا و آب میوه فروشی خیلی راحت مشروبات الکلی سرو میکنن. حالا میتونیم با هم دیگه بریم یه بخشی از این رو ببینیم که کوتاهش کردیم و بعد راجع به این طبقه راندخار محافظ جمهوری اسلامی بیشتر. پس من شماره ها میذارم پس از این ویدیو به دوستامون میگم. دوستان بریم ببینیم گوشه‌ای از این ویدیو رو برگردیم با هم صحبت کنیم. به نظرتون توی تهران چند تا رستوران هستن که مشروبات الکلی به صورت علنی دارن سرو میکنن؟ اومدیم به یکی از این رستوران ها، بازیگرامون هماهنگ شدن، میز براشون رزرو شده، قراره برن داخل و یه آب میوه‌ای که داخلش الکل هست و سفارش بدن براشون بیارن. الان ساعت تقریبا 8، احتمالاً 1-2 ساعتی زمان ببره تا اینها بیان بیرون. منتظرشون میمونیم و قرارمون اینه که آب میوه الکل دار رو با خودشون بیارن بیرون. بله. چند کاپ چشم. بله چند قطره از این آب میوه الکل دار رو باید بریزم داخل این، تستش کنم. درشی که باز میکنم بوی الکل میزنه بیرون، ولی خب چون اینجا نیستید خیلی متوجه نمیشید. من این میذارمش این قسمت پایین، در اینو میبندم. چند قطره از این رو من داخل الکل سنج دیجیتال قرار میدم. چند ثانیه صبر میکنم تا کل محیط شیشه آغشته بشه و درشو میبندم. درشو که میبندم به این شکل میشه. از این دریشه که نگاه میکنیم باید درصد الکل رو به ما نشون بده. معمولا بعد 5 ثانیه درصد الکل دیگه اینجا مشخصه. من این قسمت رو باید به سمت نور بگیرم و داخل اینجا رو نگاه کنم. بله، اون چیزی که الان داره اینجا نشون میده 30% الکل 30%. من اینو میارم سمت دوربین که شما هم ببینیدش که این آب میوه‌ای که ما گرفتیم الکل 30% داره داخلش. خطی که الان روی 30 هستش، خط سفید رنگ که تا 30 اومده بالا، یعنی این الکلی که داخل این آب میوه هستش 30%. بله رفقا، یکم تهش مونده بود اینجا پخش شد دیگه. با هم کنار میایم. ما یکم از آب دویا ریختن تو آب یک. این ویدیو پخش شد. من هم دوستانی دارم در ایران، باهاشون صحبت میکردم و میگفتن آقا شما اصلا عقبی از قافله، اینا چی داری؟ بیا ببین چه خبره. یه رستورانی در بالای شهر که بچه اتفاقا برام فیلم فرستاد،
رستوران بزرگ وسط یه دونه دیجی باکس گذاشته بودن گرد دور تا دور میزا، صدای موسیقی گوش فلک و پاره کرده بود و رسما میومدن سر میز میپرسن چی میل داری برات بیاریم. این خیلی خوبه، خیلی قشنگ و جذابه، ولی در صورتی که برای همه باشه. در صورتی که وقتی داری توی رستوران بالا شهر مشروبات الکلی سرو میشه و دختر و پسر کنار هم دیگه نشستن با پوشش اختیاری، در یک مغازه لباس فروشی خرد رو به واسطه اینکه حالا 2 تا خانومی که حجابشون اختیاری بوده و شما بهشون میگید بعد حجاب رفتن تو نبندید، مردم رو از نون خوردن نندازید و یک بخش رو در جامعه و در کشور باز نذارید برای سری آدم خاص که این سیاست دوگانه شما خطرناکه، خیلی خطرناکه. تینا نکات تو رو بشنویم در این باره. ببین من اینو یه توضیح کلا راجع به این طبقه نوکیسه راندخار زائیده جمهوری اسلامی بگم. بعضی واژه ها ببین خیلی جالبه، مثل اولیگارشی که ما مثلا در روسیه هم داریم. این همه حکومت های مافیایی اولیگارشی ثروتمند وابسته به خودشون رو درست میکنن، اما متاسفانه نسخه های جمهوری اسلامی اینقدر همه چیز رو مبتذل کرده که آدم اینقدر چرکه به قول تو که حتی دلش نمیخواد که از واژه اولیگارشی برای راندخارهای جمهوری اسلامی استفاده کنه. همون بهتره بگیم که راندخار که انگلزاده. خیلی هم مثلا خیلی هاشون هم فرزندانشون ممکنه شبیه شما باشن، شبیه من باشن، خارج از کشور سفر میکنن برمیگردن داخل. خیلی هاشون به دوستانشون که در خارج از کشورن میگن ای آقا کجایی، اصلا ایران که همه چی گل بلبل. این حرفا چیه؟ الکی همه دارن زندگی میکنن، برای اینا قطعا همینطوره. ببین این طبقه اصولا چند ساله، خصوصا در این 3-4 سال بسیار امتیازات ویژه‌ای بهشون داده شده. خب الان این امتیازات ویژه اینه که مسئله حجاب رو در مکان‌هایی که اینا تردد میکنن تسهیل کردن براشون، مسئله سرو کردن مشروبات الکلی رو در رستوران‌ها، کافی شاپ ها، پاتوق هایی که اینا دارن رفت آمد میکنن تسهیل کردن. سال هاست که بهشون مجوز دزدی های کلان داده شده. همچنین بهشون مجوز وارد کردن خودروهای لوکسی که حتی با پلاک موقت وارد میشن، چون علاقه خاصی هم به فخر فروشی دارن که در باره خودشون که تهی هستن یه احساس خوبی بهشون دست بده. وارد شدن به دانشگاه ها بدون اینکه صلاحیت تحصیلی داشته باشن، مثلا استطاعت ذهنی داشته باشن که بله. تحصیلات آکادمیک خیلی مواردی که در مورد گزینشی که برای خیلی از شغل ها مشاغل وجود داره در مورد اینها وجود نداره. کلا هیچ اصول ارزشی و اخلاقی رو اینها دنبال نمی‌کنن. این ویژگی‌های این طبقه است و حالا دلیل این که اینقدر خبرگزاری حکومتی فارس و من میگم ارزشی خبرنگارهاش بسیار دلنگران شدنم دقیقاً همین رویکرد دوگانه‌ایه که حکومتی که این افراد بهش باور دارن مقابل چشم خودشون پیش گرفته. یعنی اینا متوجه شدن که چطور حکومت اسلامی داره یه همچین رویکرد دوگانه ایفا میکنه. خواستم بهتون خبر خوب بدم، خواستم بهتون بگم که حکومتی که شما بهش باور دارید حتی در مورد اجرای احکام اسلامی هم به صورت طبقاتی عمل میکنه. اگر شما رستوران رو پوشش میدید، خواهش میکنم اینم پوشش بدید که جایی که احکام اسلامی قطع دست برای سارقان فرودست، طبقات فرودست جامعه، اونهایی که از روی نداری و بدبختی مجبور به دزدی میشن صادر میکنه، اما اختلاسگرانی که اختلاسهای کلان و دزدیهای کلان میکنن در موردشون چنین احکامی اجرایی نمیشه. اگر که دوربین مخفی میذارید در رستوران آب میوه فروشی، خواستم بهت بگم خیلی جاها باید دوربین مخفی بذارین، وضعیت خیلی خرابتر از این حرف. به ویژه تو دفتر یکی مثل کاظم صدیقی مثلا که شنود باید بذارید ببینید چه اتفاقی. آره خواستم ولی بگم که این جمهوری اسلامی یعنی شاخصش الان دیگه همینه، حکومت مافیایی دیگه. یعنی یه مش دزد اومدن سر کارو با دزدا رابطه خوبی دارن. بعد این دزدا حافظش هم هستن دیگه، حافظ منافع، پوشش امنیتی برام دیگه درست میکنن، حالا چه امنیت اجتماعی چه امنیت سیاسی. بریم سراغ تماس‌های تلفنیمون. خطامون باز شده، دوستان زنگ زدن. آقای فریدون از سپاهان اصفهان زنگ زده، رو خط برنامه هستش. فریدون جان درود به شما، رو خط برنامه هستین.
سلام عرض کردم. امید جان درودای شما. شبتون آروم آفرید. درود به شما. من متوجه بحث امشب ما هستم، ولی چند شب پیش راجع به اینکه چرا مردم ایران با هم هماهنگ نیستن اینجور بینشون فاصله هست صحبت کردن. اگه اجازه من دو تا نکته هست خواهش می‌کنم بفرمایید. عرضم به خدمت شما که یه مستندی بود چند سال پیش خود دولت همین جمهوری اسلامی درست کرد و بحث کرد علل سقوط پهلویه میگفت و 10-12 مورد مطرح کرد و صحبت کرد. دلم خاطر اون مستند پیدا می‌کردیش ما صحبت می‌کردیم. یکی از مسائل مهمی که این مستند عنوان می‌کردیم بود که در زمان پهلوی کلا قشر مردم دو قشر مثلا بیشتر نبودن. یه قشر پهلوی درباری بودن که مثلا ارتش شاملشون شد و باقی مردم یه قشر متوسط بودن. بله. خب پس قشر متوسط که مردم بودن همه افکارشون یکی بود، دور هم بودن و با هم دست به دست می‌دادن و هیچ نیرویی هم جلوی دارشون نبود. طبق همین برآوردی که خودشون کردن این اومدن مردم تفرقه ایجاد کردن و مردم ها خورد کردن، جانبازان شهدا ایثارگران و بعد اومدن بازم چه قشر رو هم بیستن، نخوان خودشون بخوان هزینه کنن این مسئله. بعد اومدن خودشون یک سری جزایر آزاد درست کردن به عنوانی که بخوان حتی پول روازنی اومدن با این جزایر آزاد تجمل گرایی تو مردم باب کردن به جوری که دیگه برادر خونه برادر نمیره، برادر اصلا چشم هم چشمی میگه من برم خونه اونم خانمی اونم میخواد اونم میخواد، اصلا فراری شدن مردم. علل گرونی الانم فقط به خاطر تفرقه بین مردم، این گرونی اینا که مردم خونه هم یه صبح جلو هم نتونن بندازم. این یه مسئله دوم که من خیلی دلم خواست گوش کردم کسی راجع بهش صحبت نکرد، این مسئله انرژی هسته‌ای. من میدونم هم تلویزیون‌های بیگانه همه مردم خود ایران اصلا براشون اهمیت نداره که این آقای ترامپ بیگانه میان میزنین یا خودتون پر کنین یا ما میام بعدن با خاک میکنیم. آقا شما اگه می‌خواید این کارو بکنید باید همون سال اول دوم می‌کردید. بله. خیلی تماسشون هم بچه تایمینگش چقدر خوب بود، زمان بندی، یعنی جملهش تموم شد. شما متوجه بخش پایانی صحبت همیهنمون شدین؟ بله. که انرژی هسته‌ای و این مذاکرات اتمی دیگه برای مردم اصلا مهم نیست و دیگه خب خیلی خوبه که ما چشم نداریم ببینیم چه اتفاقی قرار بیفته یا به بقای جمهوری اسلامی یا به نگاه غربی ها، ما کار خودمون رو داریم میکنیم. خیلی قشنگه که اتفاقا خیلی خوبه. آقای کیان پیرفلک بهمون زنگ زدن از تهران. کیان جانم درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما و ارادتمند. مخلص. وقتتون بخیر. شب شما هم عرض کنم که در رابطه با موضوع برنامه که اعلام کردیم من باهاتون موافقم کاملا و خدمتتون عرض کنم که اسلام، مسیح، یهود فرق نمیکنه. این ادیان ساختاری جغرافیایی دارن، یعنی جبر جغرافیا هستن و از قدیم بوده تا الان هم به همین شکل هست. و خدمتتون عرض کنم که خب همینه دیگه. یه سوالی ازتون بپرسم. من اصلا بحث اینه کیان جان، شما از تهران تماس میگیرین. اول اینکه مشاهده خودتون از این رستوران هایی که حالا مشروب سرو میکنن اینا کجاها بیشتر دیده میشن؟ کجا هستن؟ خودتون این تجربه رو داشتید یا خیر؟ تجربه که نداشتم ولی خب هستن توی مناطق خیلی مختلفی هستن، کردان، سمت تجریش و به این شکل در واقع دارن این کار رو انجام میدن و البته خب یه چیز طبیعیه، اشکالی نداره. ولی وقتی که یک ساختار بسیار پیچیده حکومتی میاد از این همچین چیزی یک غول بزرگ درست میکنه ولی از این طرف خودشون استفاده میکنن، این دو پهلو بودن در واقع این ساختار اسلام رو نشون میده، یا حالا به ساده تر بگم ساختار یک حکومت تمامیت خواه نشون میده که برای خودمون اوکیه، برای مردم نه اوکی نیست. بعد فکر میکنید چرا کیان؟ چرا این مسئله اینه که چرا این رویکرد دوگانه رو داره؟ درست هم میگین چون قیمت اینا اینقدر بالاست که فقط در مکانهای که محل تردد خیلی از راندخاران هست یا در شمال تهران. البته نمیخوام بگم همه عزیزانی که در شمال تهران هستن الزاما راندخار هستن، ولی به هر حال بیشتر اینها اونجا زندگی میکنن. خواص و عوام یک دلیل اصلیشه، ولی من میخواستم از حالا یک نظر دیگه بگم که در واقع همه این اتفاقاتی که اینجا داره میفته چیز جدیدی نیست، از قدیم هم به همین شکل بوده. یعنی این
در واقع ساختار قدرته که اون در واقع سیستم بله قدرت دنبالی همچین متوجه شد. خیلی ممنون. حالا می‌خواستم مثلا یه مطلب دیگه رو بگم که صحبتمون به اینجا اومدش. کیان جان اجازه بدین امشب راجع به همین موضوع برنامه پیش بریم چون دوستان موضوع برنامه است واقعا. گوش میکنم. بله خواهش میکنم. خدمتتون عرض کنم که شما یک برنامه‌ای ساختیم به اسم مزرعه حیوانات و خیلی بر من جالب بود که تمام اتفاقاتی که تو ایران افتاده از سال 57 یعنی بهمن 57 تا الان خیلی شباهت عجیبی با مزرعه حیوانات داره. یه قسمت خیلی عجیبش اینجاست که حتی یه جایی از مزرعه حیوانات خوک‌ها که در واقع متولی حیوانات شده بودن کت و شلوار پوشیده بودن و سعی می‌کردن که روی دو پا را برن. و الان خطاب دکتر برای یک مدعا یا یک مثلا آخوند که حتی بلد نیست افعال رو در کنار هم قرار بده، همون کت شلوار پوشیدن خوکه. برای من خیلی دقیقاً سپاس خیلی جالبه. کیان عزیز سپاسگزارم ازت، به نکات خیلی خوبی اشاره کردی و بله اون اصلا مزرعه حیوانات برای همین ساخته شده بود دیگه که به همین موضوعش اشاره میکرد. نکته ای داری تینا؟ نه فقط خواستم بگم مزرعه حیوانات بر اساس کتاب درخشان جورج اورول بود که یک کتاب دیگه هم داره 1984 اونم خیلی عجیبه که اونم در ایران میدونم که گسترده داره فروخته میشه، خصوصا البته کتاب فروشیه که کنار خیابون هستن یا مستقل دارن کار میکنن. سپاسگزارم. من شماره 9 بدم خدمت دوستامون همراهانمون که میخوان زنگ بزنن رو خط این برنامه بیان و با ما گفتگو کنن. 2044 11 83 241 081 2044 11 83 241 081 شماره تماس نو تازه ای هستش که بچه‌ها دارن با این شماره میتونید به ویژه همیهنی که از درون ایران تماس میگیرن میتونن رو خط برنامه بیان. بریم با آقای محمد صحبت بکنیم، از تهران بهمون زنگ زدن. آقا محمد درود به شما، شبتون آروم. درود به شما آقا امید، تینا خانم خسته نباشید. سپاس شما هم. آقا امید من شما رو نمیبینم، ارتباط صدایی دارم باهاتون. 5 شب هم هست که میخوام تماس بگیرم با علی آقا حمید صحبت کنم. شب 5مه که نتونستم صحبت کنم، موفق شدم باهاتون ارزم موضوع صحبت کنم. اگه امکانش هست امید، شنیدم مادرت رو خیلی دوست داری، جون مادرت بذار یه 30 ثانیه با علی حمید صحبت کنم. الان از کجا بیارم من حمید آخه؟ شما رو میشنون بفرمایید محمد. صدای منو نمیشنوه؟ بله برنامه رو قطعا داره میبینه هر جا باشه. هر جا هستی موفق باشی حمید. علی آقا حمید دوست داشتنی، سلطان قلب، محبوب علی آقا حمید. علی آقا حمید، تینا خانم قاضی مراد با این پرستیژ مثبت، با اون کاریزما، با این جایگاه اجتماعی، با اون رزومه کاری، با پاسپورت بریتیش، مگه هر شب خواهش نمیکنه علی نقی حسن حسین تقی خارج از کشوری بیا فن شو، سوپر فن شو، چرخ شبکه رو بگردونیم؟ مگه کیوان عباسی 14 سال شبکه رو با اون زحمت و مشقت نچرخوند؟ مگه نزدیک نبود دور از جونش کلیش رو بفروشه خرج شبکه بکنه؟ چرا اجازه میدی همشهریت زنگ بزنه کیوان عباسی؟ علی حمید چرا اجازه میدی همشهریت تماس بگیره بگه آقای محمد خان اما از این ما الان داریم برنامه اجرا میکنیم با سوژه مشخص و این برنامه همگانی هست. شما قضیه رو یه مقدار بعد کی خواست کلیه اصلا من نمیدونم این داده از کجا داره میاد دست شما، ولی خب خیلی ممنونم که اینقدر دلسوزانه واقعا و با هیجان علی حمید رو مورد خطاب قرار دادید. من فکر میکنم درسای آموخت از این تماس شما. به راه راست امیدوارم هدایت شده باشه. من بیدرنگ برم سراغ تماسای دیگه‌مون. خانم اصل بهمون زنگ زدن از لندن پشت خط برنامه هستن. اصل خانم درود به شما، عصرتون بخیر. خانم اصل من دارم. اصل خانم خوبین؟ مرسی. درود به شما. بله تأخیر داریم یه مقدار گویا. درود تینای عزیز نامیدن. درود به شما. بله. خب اول میخوام ازتون اجازه بگیرم بگم که من در مورد چون من ایران نیستم، در مورد رستورانا نمیتونم نظری بدم که چه اتفاقی در ایران میفته. میخواستم اگه اجازه بدین در مورد صحبت‌های فائز رفسنجانی یه پیغامی براش بذارم از طرف جمعی از ایرانیان. بفرمایید خواهش میکنم.
مرسی. اول اینکه میخواستم بهشون خدمت این خانم نامحترم بگم که همون لقمه‌ای که پدرت 30 و اندی سال پیش برامون پیچید، هنوز که هنوزه مردم دارن تو گرداب اون یه لقمه هنوز گیر کردن. لازم نکرده که شما بیای و برای مردم ایران یه لقمه دیگه بپیچی و نظر بدی. اول اینکه شما و امثال شماها باید به زودی توی ایران محاکمه بشین. چقدر وقیح هستین که اومدین و برای مردم ایران دارین نظر میدید. و چیز دیگه که میخواستم بگم تینا جون اینه که چقدر خوبه که اتفاقا این خانم میاد صحبت میکنه و ما میفهمیم که توی پس ذهن اینا چیه و باز هم میرسیم به اون قسمتی که همیشه میگفتیم حق با پادشاهی خواهان بوده. توی این چند سال پادشاهی خواهان خون دل خوردن که به مردم یه سری چهره ها رو بشناسونن و بهشون بگن که مردم اینا دلسوز شما نیستن، بفهمید اینا دنبال منافع خودشونن، اینا از دامن فائزه به اینجا رسیدن و خب خدا رو شکر که خودشون هم الان اذعان کردن و خب مردم فهمیدن که چه کسایی در چه جایگاه‌هایی ایستادن. و یه صحبتی هم دارم با مردم ایران، می‌خواستم من تون دارم حرفا میزنم. نه خیلی هم عالیه. دوستایی که از ایران زنگ میزنن خیلی پشت خط نمونن. من فکر می‌کنم که صف ما ایرانی‌ها، صفوف ما ایرانی‌ها دیگه از آب زلال هم روشن‌تره. ما 2 تا صف داریم مردم ایران، یا پشت شاهزاده وای میستیم یا پشت مجتبی. از این 2 تا خارج نیست. اگر پشت شاهزاده وایسادید برمیگردیم به شکوه ایران. اگر پشت مجتبی وایسادید ممکنه براتون یه سری آزادی‌ها بیارن، روسری رو بردارن، نمیدونم مثل الان که روسری که خود خانم‌ها برداشتن. بله خودشون. بله نه حالا یه سری آزادی‌های این چنینی دارن میگن که یه کلا مثلا دیگه حتی اون پایین شهرم که الان دارن یه سری محدودیت‌ها براشون ایجاد میکنن، اونا رو هم برمی‌دارن. مشروبم تو کل ایران براتون آزاد میکنن، ولی همچنان ایران رو چپاول خواهند کرد و 5 سال دیگه 10 سال دیگه به خودتون میایین و تازه میفهمین که چه بلایی سر خودتون و نسل‌های بعد از خودتون آوردید. ولی میخوام اینو بگم به خانم فائزه هاشمی، البته ما فائزه بهش نمیگیم، چیز دیگه بهش میگیم، با هی جیمی نوشته میشه فکر کنم. بله دقیقاً شرم داره اتفاقا که نسل‌های ما نسل کوردل 57 نیستیم خانم هاشمی، ما اون نسل نیستیم. اینو تو گوشتون فرو کنید، کور خوندین که بتونین دوباره برای ما یه لقمه دیگه بپیچین. ما نسل نیستیم. سپاس خانم حسن، خیلی ممنون از تماستون. خود فائزه هاشمی معلوم نیستش کدوم مزرعه است که اینقدر بو میده، ولی اصلا محلی از اعراب نداره که بخوایم ما راجعش صحبت کنیم و 1 ساعت زمان برنامه وقت شریف مردم ایران رو درگیر مهملگویی یک کسی بکنیم که میخواد در ساختار آینده قدرت نقشی داشته باشه که اگر اون ساختار باقی بمونه. بنابراین در روزهای آینده ببینیم چی میشه و خواست ملی چیز دیگری است. ملت ایران دست بیشتر جامعه، جریان ملی میهنی و آبادانی و توسعه کشور داره به سمت پادشاهی خواهی میره، به سمت آن چیزی که ایران رو از کثافت قاجار در آورد و به شوکت بخشید، پیرو اون راه هستن، دنبال اون مسیر رو میخوان برن. هرچی این زنیکه و دور و بریاشو داره دستشون بگن در امتداد گفتمان جمهوری اسلامیه. ولی امید جان ببین اینجا اهمیت این رو نشون میده. اولا که خب به قول این اصل جان چقدر خوبه که اینا حرف بزنن و نیات اصلی خودشون رو آشکار کنن، ولی بحث اینه که جمهوری اسلامی هم به گزینه‌های خودش، گزینه‌های پیش روی خودش داره فکر میکنه در شرایط بحران زده‌ای که امروز درش هست. بنابراین همونطور که خودت گفتی، همونطور که خانم رویا ایرانی اینجا نوشتن که از کوتاهی ماست که دیوار بلنده، ما باید یه حرکت سازنده انجام بدیم. اون خواست ملیه که میتونه منویات، نیت اینها، اون هدفی رو که دارند رو جلوش رو بگیره. وگرنه خب اگر بحث ماندن در قدرت و ادامه همینه، تمام گروه‌های مافیا در کنار هم قرار میگیرن دیگه. همین خانم 2 روز پیش همه جا راه میرفت میگفت پدرمو کشت خامنه‌ای، خود سیستم کشته، حالا امروز اومده میگه که پسر قاتل پدر بابام ما هستیم، بهترین گزینه است. یعنی میخوام بهت بگم اینا نه اصولی دارن، نه ارزشی دارن، نه هیچی. اما مسئله اینه که پس ما باید یه فکری به حال خودمون بکنیم و راه حل خودمون رو پیدا کنیم، وگرنه که اینا دارن فکر میکنن به راه حلشون.
بیشک و برگردیم سر سوژه برنامه. در ماه‌های گذشته ده‌ها مغازه مطب و سالن زیبایی به جرم آنچه بدحجابی خوانده شده پلم شده. دختران جوانی که روسریشان را کنار گذاشتند با حکم قضایی و تهدید روبرو هستند. حکومت میگوید قانون است، میگوید شرع است، میگوید نظام باید با بی‌حجابی مقابله کند. اما در همان حال در قلب تهران و شهرهای بزرگ بسیاری از رستوران‌های لوکس شبانه تا سحر باز هستند و مشروب الکلی سرو می‌کنند و دیجی دارن و میزبان پارتی‌های مختلط و رقص و پایکوبی جوانان خاص هستند. این چه عدالتی است؟ در این باره می‌خوایم با هم صحبت کنیم. بردیا به همون زنگ زد از تهران. بردیا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود به تو بردیا جان، شب آروم. درود امید جان، درود بر شما امید گل، درود بر تینا خانم گل با وقار متین، یک نمونه یک بانوی کامل ایرانی. درود به شما بردیا عزیز، سپاسگزارم. ریاست دانشگاه وطن پرستان ایران آریایی، تینا خانم گل. بردیا اصلا جان، همین بحثی که هستش این هستش که خود کل غربی ها و حتی این کشورهای حاشیه خلیج فارس میدونن بانوان ایرانی چی قدرتی دارن، چه توانمندی دارن که اصلا میخوان این جمهوری اسلامی هزاران سال بمونه که این بانوان ما نیان بالا، چون میدونن اینا در کل سطح جهانی میتونن مدیریت داشته باشن. بانوان ایرانی واقعا باهوش و با ذکاوت هستن و من واقعا قصه میخورم که چرا این واقعا نیمی از جمعیت ایران داره نادیده انگاشته میشه و این خیلی بد هستش، واقعا برای آدم غم انگیزه. در مورد این موضوع برنامه امشب هم که آقا امید فرمایش کردن، این رو البته من خودم اهلش نیستم نه اهل دود هستم نه اهل به اصطلاح آبکی و این چیزا. بابا زکریای رازی این همه سلول سوزونده کشف کرده الکل، حالا میگه نیستم. مرد سنی هم راه اومدیم. عزیزه قربونت برم، ولی 100% میدونم که هستش و اصلا به طور چی میگن سنتی اصلا این ملایان آقایون اینا فئودال بودن. بیشترین مشکلشون هم با رضاشاه کبیر و شاهنشاه آریامهر فقید اصلا برای همین بود که اینها رو از اون دست اینا رو از اون چیزایی که در اختیارشون بود کوتاه کرد. این دشمنی اینا از اینجا شروع شد، مخصوصا توی اون بحث انقلاب سفید. بله. شما بهمن 1341 چرا خانم‌ها حق رأی دارن؟ چرا زمین‌ها رو بین کشاورزان تقسیم کردین؟ چون دستشون رو کوتاه کرد این دشمنی‌ها شروع شد. البته بردیا جان یه نکته هم بگم خدمتتون که گفتید اینا فئودال بودن، خیلی بهشون دارین امتیاز میدین. اینا خیلی هاشون خمس و زکات و پول بگیره خیلی از این زمیندارا هم بودن. حالا ممکنه یه تعدادیشون خودشون زمیندار بودن ولی بیشتر کسب و کارشون، یعنی اگه اونا به هم میری خب اینا به هم میری اون دکانشون. ولی بردیا جان ببینید قبل از این که بریم بحث تاریخی، سوال اصلی ما اینه که شما فکر میکنید اون چیزی که امروز این ارزشی ها رو بسیار نگران کرده و بسیار ناراحت هستن همین رویکرد دوگانه جمهوری اسلامیه؟ میخوام بدونم تحلیل شما از این رویکرد دوگانه چیه؟ چرا برای عده‌ای برای قشر زیادی خصوصا ارزشی خودشون نه؟ الو ما صداتون داریم. بردیا صدای ما رو داری؟ نه بردیا رو از دست دادیم صداش رو. یکی دیگه از همیهنان به اون زنگ زده به نام عباس دریس از نیزار ماهشهر. بله عباس دریس عزیز. بله. که عباس جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان، خوبی خوشی سلامتی؟ درود به تو عباس جان. آیه دریس خیلی خوشحالیم شما رو خط داریم. فضای شما بشم امید جان. تینا جان ساعتت خوش، وقتت بخیر. در مورد بحث دو تا موضوع میخوام، دو تا نکته رو میگم و زیاد وقتتون رو نمیگیرم. نکته اول اینه که هیچ توافقی بهتر از نابودی جمهوری اسلامی نیست. بهترین توافق نابودی جمهوری اسلامیه و بهترین مذاکره و توافق با ملت ایرانه. در مورد بحث فائزه هاشمی هم خدمتتون عرض بکنم که این نبودی که فائزه هاشمی شب بخوابه صبح بلند شه بیاد بگه که نمیدونم رهبری مجتبی و اینها و صحبت سر اینه که
اینا برنامه طولانی مدت داشتن. عروسک‌های خیمه شب بازیشون رو در سالهای گذشته در 2 حوزه آوردن جلو. یکی در حوزه شعارها و صحبت‌های سانتیمانتال حقوق بشری، دوم در مورد بحث اون نمیدونم آزادی‌های یواشکی. اگه آزادی دیگه یواشکی نیست، آزادی عمومیه و علنی یواشکی و اینها نیست و الان دارن بهره برداری میکنند و ملت هوشیارند. اون صحبتی هم که در مورد شاهزاده رضا پهلوی کردند، شاهزاده رهبر انقلاب ملی، نماینده یک ملت و مفسر کلاس نیست که بخواد کسی رو ساکت کنه یا اینکه به مردم بگه چه کار بکن چه کار نکن. مردم خودشون هوشیار هستن، اگرم واکنشی دارن نشون میدن صرفا یعنی واکنششون الان به کنش نرسیدن، این فقط واکنش نسبت به خوابهایی که شما واسه ملت ایران دیدید، زهی خیال باطل. و الان مشخص میشه که تو هفته‌های گذشته کسانی به اسم نمیدونم فلان و بیسار اینا به پروژه شکوفایی که حمله کردند، علت العلل کجا بوده و چرا به این پروژه مهم و با اهمیت حمله کردند. گفتم که اسم عباس دیریس رو واسه خودم بذارم. کار خوبی کردید عباس آقای صدا قشنگ و خیلی سپاسگزارم از تماست و اگه اجازه بدی و نکته دیگه ای نیست حضورت مرخص بشیم بریم سراغ بقیه بچه‌ها، ببینیم بقیه دوستامون چی میگن. آره همین. خیلی ممنونم ازت. یاد بچهای نیزار ماشر زنده. بله خیلی سپاسگزارم ازت. خیلی سپاسگزارم ازت. ممنون از تماست و جا داره بگم بچهای سینما رکس رو اگه میتونید حمایت کنید و محمد تنگستانی عزیز رو که به یاری سبز شما این روزها بیش از همیشه نیاز داره. آقای خسرو به همون زنگ زدن از مشهد. خسرو جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. درود امید جان. بروی ماهتون. صدا میاد آقا؟ بله قربان رسام. اول راجع به موضوع برنامه بگم. خواهش می‌کنم. در همین کافه‌هایی که مثلا حالت الکلی داشتن اینا، من توی شهر مشهد هستم. بله. خب داخل همین وقت اختلاف طبقاتی هستش. توی مشهد مثلا منطقه سجاد، منطقه‌ای که مثلا بالا شهر مشهد محسوب میشه. توی اینجا خب حالا مشهدی و همشهری خودم میدونن یک دو تا کافه هستش، کلا ورود آزاد، اصلا برای ورود مثلا ورود چند میلیونی میگیرن و فلان اینا. الکل که آزاد، قیلون داخل شهر مشهد مثلا قیلون ممنوعه. بجز این کافه‌ها که کلا آزادن و مثلا برای آقازاده هستش این داستانا، اینا به کنار توی شهر مشهد قیلون ممنوعه. بعد مثلا چند تا کافه رو در طی همین چند سال گذشته بهشون مثلا مجوز میدادن، ببخشید این مجوز میگن مثلا بهشون اجازه میدن که قیلون سرو کنن. بعد در طول همین چند سال چند بار فلان بهشون کردن. میخوام اینو بگم که یا اونطوری برای اون افرادی که مخصوص خودشون هستن کلا یه سری چیزا آزاده، اونایی هم که برای مردم عادی مثلا آزاد میذارن هی مثلا مثل گاو شیرده فقط میخوام بدوشنشون. چند تا کافه هم هستن، چند تا کافه هم هستن مثلا داخل مشهد، مردم میدونن که چند سال باز بودن، بعد حالا چندین بار پلم شدن، مثلا مبالغ سنگین 50 میلیون 60 میلیون چند بار حتی از سمت خود، حالا اگه بگم که خود چیز میشه معلوم میشه مثلا هویت هم، مثلا از سمت حرم و اینا اصلا میرفتن پلم میکردن، بعد مثلا همون شب مثلا 50 تومن 60 تومن گاهی دیدیم تا 200 تومن مبالغی رو جابجا میکردن، کافه رو همون شب مثلا پلم تکه پلم بشه کردن. خسرو جان یه سوال ازتون بپرسم، فکر میکنین که چرا این رویکرد دوگانه رو جمهوری اسلامی دنبال میکنه؟ خیلی ساده. خب اگه سمت مثلا اونایی که پولدار، حالا ما میگیم پولدار، خب اونایی که بیشتر وصل مثلا من توی منطقه زندگی میکنم که حالا مثلا همه به ظاهر از مسلمانان هستن و فلان اینا، خب ما میدونیم شبا چه کارایی میکنن. اگه اونا رو راضی نگه ندارن که خب اصلا کارش داره. اگه اون قسمت از مردم هم که میخوان، فکر کنم تماسشون رو از دست دادیم. من تماس رضا رو بگیرم از دانمارک، بعد یه مطلبی دارم میخوام اون رو بگم، شاید به درد دوستامون بخوره، یکم ذهنمون رو باز بکنه. رضا جان درود بر شما، رو خط برنامه هستیم. سلام امید جان، رضا هستم از دانمارک. فدات بشم. خوش آمدی به برنامه. امید جان سلام به شما و تینای عزیز. واقعا گل کاشتین، واقعا خوشحال شدیم که برگشتین، به ما امید میدین. فداتون بشم. راجب این موضوع امشب فدات بشم. اسلام همیشه تا موقعی که من میشناختم اسلام و توی ایران، اسلام فقط برای بیچاره فقیرا بوده، یعنی کسایی که دستشون به دهنشون میرسه
مثلا ثروتمندن، وضعش خوبه، اینا اصلا هیچ بویی از اسلام نبردن. بعد رژیم هم اینا رو استود میکنه، یعنی رژیم به یه شکلی فقط روی بیچاره فقیرا قدرتشون نشون میده. اگه منظورم بفهمید این فقط همین میخواستم بگم. این فداتون بشم. خیلی سپاسگزارم. خیلی سپاسگزارم از تماستون و مواظب خودتون باشین. چشم. شما هم همینجور ما شنیدیم اتریش صداش هواش سرده. اتریش بود دیگه، درسته؟ دانمارک دیگه بدتر. رفقا، پلمپ مغازه‌ها، سالن‌های زیبایی و حتی مطب‌های پزشکان به دلیل بدحجابی هیچ ربطی به اجرای اسلام یا شریعت ندارد. این اقدامات بخشی از یک سیاست‌گذاری است. سیاست‌گذاری برای ایجاد رعب و وحشت در جامعه، تحقیر و کنترل زنان، حفظ ظاهر حکومت مذهبی در سطح عمومی جامعه و اعمال قدرت پلیس و نهادهای سرکوب بر طبقه متوسط و فرودستان. امتیازدهی به طبقه خاص و نهادهای امنیتی سیاست مقابل اینه. در مقابل این سرو مشروبات الکلی در برخی رستوران‌ها و ویلاهای خاص اغلب به مکان‌های محدود می‌شود که وابسته به نهادهای امنیتی یا نظامی هستند، باج و رشوه مشخصی پرداخت می‌کنند، مشتری آنها طبقات بالا یا مسئولان هستند. این به روشنی نشان می‌دهد که قانون در جمهوری اسلامی ابزاری است برای سرکوب مردم و نه محدود کردن قدرتمندان. این رو یک تحلیلی بود که یکی از دوستان انجام داده بود، گفتم بهتون بگم خیلی خلاصه و مختصرش رو که در جریان باشید و بدونید اگر میگن اسلام و شریعت و فلان در خطره، حرف مفتی بیش نیستش، بیشتر دارن نی سرکوب مردم و کنترل جمعیت رو میزنن به گونه‌ای. تینای عزیزم میدونم نکته زیاد دارید، عمیقاً داری یک مطلبی رو مرور میکنی که برامون بازگو کنی، درسته؟ بله دقیقاً. یاد یه جمله افتاده از فرانس فانون از سال 5 این داستان الجزایر و انقلاب الجزایر. میگفتش که اول استعمارگرا انجیل داشتن، ما زمین داشتیم. بعد از مدتی دیدیم که اونا زمین دارن، ما انجیل داریم. حالا میگم اینم دقیقاً حکایت همین جمهوری اسلامی و رویکرد دوگانه‌ای که جمهوری اسلامی داره. ولی اساساً همینطوری که خودت هم گفتی، یعنی یک ساختار مافیایی، خب اتفاقا این درش خیلی اهمیت زیادی داره، یعنی امتیازدهی ویژه به طبقه وابسته و حامی خودش. و اون چیزی که خیلی جالبه اینه که این راندخاران یا این طبقه ویژه رو من میخوام بگم که صرفاً یه نگاهی نداشته باشیم که اینا همین فقط کافه رستوران بروها و بچه‌هایی هستن که الان میرن مثلا مشروب سفارش میدن از آب میوه فروشی. میخوام بگم که این نوع طبقه هستش که یک بخشیش به عنوان مثال حتی بخششون در خارج از ایران در دانشگاه‌ها تحصیل کردن، به زبان اون کشور مسلط شدن، بعضی هاشون تبلیغات مورد نظر جمهوری اسلامی رو در اون کشورها پیش میبرن، بعضی هاشون به صورت حرفه‌ای کارشون اصلا لابی کردن هستش. یعنی میخوام بگم که نشون دادن چهره جامعه در غرب بگونه. اصلا همین که خیلی از اینا میان، من مثلا بچه‌ها مثلا دوستای خودم بهم میگن ببین مثلا دوستم رفته بود ایران، میگفتش که اینا که شما اینجا میگین نمیدونم اینجوری نگین، ایران همه دارن اشغال میکنن، اینجوری نیست، همه زندگیشون فلان اینجوریه. میخواستم بگم که یه بخشیش اصلا کار اینها نرمال سازی و عادی جلوه دادن شرایط. فقط خواستم به دوستانمون بگم که اینا رو صرفاً به عنوان کسانی نبینن که دارن زندگی خودشون و لاکچری خودشون میکنن. اینا گروه‌های مختلفی هستن که هر کدومشون یک هدف خاصی رو پیش میبرن. برای همین اینم برای آگاهی بیشتر عزیزان بازم میشه بیشتر سپاس از توضیحاتت. دوگانگی آگاهانه برای کنترل جامعه و فساد ساختاری، این سیاست دوگانه 3 هدف اصلی رو دنبال میکند: مدیریت تناقض‌های درونی نظام، فشار بر جامعه برای انفعال سیاسی و قانون‌زدایی هدفمند که همه اینا توضیحاتی داره. در فرصت‌های مناسب خدمتتون عرض خواهم کرد. رفقای دوست داشتنی، صبر کن 10 ثانیه مونده، اجازه بدین من خوش آمد بگم به مینا سماعیان. مینا آپگرید کردن به سوپر فنز. مینا جان با شما میبندیم، خوش اومدین به حلقه سوپر فن ها. بچه‌ها من 5 ثانیه بیشتر وقت همون همیشگی دستمو بگیرید و ول نکنید، جز هم کسی رو نداریم.